سلام به همگی. با اولین کانال یوتیوب آموزش حسابداری در استرالیا به زبان فارسی خوش آمدید. خیلی هیجان زده هستم برای این کانال و قرار کلی مطالب آموزشی با هم یاد بگیریم. امروز میخوام در مورد اینکه چطوری میتونیم حسابدار موفقی بشیم صحبت کنم. من سعیده هستم و 12 سال ایران حسابدار بودم. به تازگی به استرالیا مهاجرت کردم و در بیشتر دوره‌های حسابداری شرکت کردم و الان هم به عنوان فریلنسر حسابداری کار میکنم. یکی از متداول ترین سوالهایی که همیشه از من حسابدار پرسیده میشه اینه که چگونه میتونم حسابدار بشم. بهتره اول به این سوال جواب بدم که اصلا حسابدار کیه؟ حسابدار کسی است که مسئول نگهداری، تفسیر، تحلیل سوابق مالی یک شرکت است. پس در واقع نقش بسیار مهمی رو ایفا میکنه. اگه این سوالو از خودتون میپرسین که چطوری میتونین حسابدار بشین، به احتمال زیاد شما کنجکاو هستین که در مورد درآمد یک حسابدار هم اطلاع داشته باشید. میانگین درآمد حسابدارها در استرالیا حدود $70,000 در سال هست. و هر چقدر به سمت مدیریت و لول های بالاتر برید درآمدتون هم افزایش پیدا میکنه. یکی از مهمترین مهارت هایی که همه حسابدارها باید داشته باشن توجه به جزئیات و یا دیتیل اتنشن هست. یکی دیگه از مهارت ها مدیریت زمان و یا تایم منیجمنت هست. پس حتما باید طوری برنامه ریزی کنید که به همه کارهاتون به موقع برسید. مهارت بعدی پرابلم سالوینگ یا مهارت تحلیل مسائل هست. کسی که کاملا عاشق تلاش برای حل مشکلات شرکت باشه. مهارت دیگه‌ای که برای حسابداری خیلی مهم هست داشتن مهارت کار با برنامه اکسل. هر چقدر بیشتر با اکسل کار کنید سرعت کاراتون بالاتر میره، نسبت به رقبای خودتون هم جلوتر میرین و اعتماد به نفستون توی کار بالاتر میره. و در نهایت آخرین چیزی که لازمه علاقه هست. اگه به حسابداری و ارقام و اعداد علاقه داشته باشید مطمئن باشید که موفق میشید. تا اینجا در مورد اینکه حسابدار کیست و چه مهارت‌هایی لازم داره صحبت کردیم. و الان نوبت اینه که به این سوال پاسخ بدیم که چجوری میتونیم حسابدار بشیم. بیشتر مردم تحصیلات دانشگاهی مربوطه رو برای شروع حسابداری لازم میدونن. ولی الان با گذراندن دوره‌های کوتاه مدت اکانتینگ اند بوککیپینگ و یا دیپلم آف اکانتینگ در TAFE هم میتونیم وارد حرفه حسابداری بشیم. این دوره ها برای افرادی که هیچ تجربه‌ای از حسابداری ندارن و از اول میخوان همه رو کامل یاد بگیرن خیلی مفید و کاربردی است. اگه بتونیم مدرک CPA هم بگیرین، با داشتن این مدرک بین‌المللی شانس به دست آوردن کار خیلی زیاده. نرم افزارهایی که توی استرالیا حسابدارها ازش استفاده میکنن زیرو، مایوب، کویک بوکس و سیج هست که الان بیشتر از زیرو و مایوب استفاده میکنن. همانطور که مشاهده کردین من سعی کردم همه جوانب حسابداری، مهارت‌ها و مدارک لازم و نرم افزارهایی که باید یاد بگیرین و میزان درآمد حسابداری رو توی این ویدیو به صورت مفید و مختصر براتون بگم. ولی باید اینو در نظر بگیرین که بعضی مواقع حتی با داشتن مدرک و یا برخی آموزش‌ها کارفرماها لوکال اکسپریانس براشون قابل قبول تر هست. در ویدیوهای بعدی قرار همه این مهارت‌ها رو با هم یاد بگیریم. پس لطفاً کانال منو سابسکرایب کنید، زنگوله بغلم بزنید تا موقعی که ویدیوهای جدید آپلود میشه مطلع بشین. خیلی خوشحالم که امروز در کنار شما بودم و امیدوارم به زودی دوباره شما رو ببینم.